بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا قصابخونه بهشت معصومه است. دوشنبه 12 اسفند 98. این امواتیه که میبینید از صبح انجام شده کارشون، ولی متاسفانه حجم اموات خیلی زیاد هست و هرچه انجام میشه ولی تموم نمیشه. اینا همه کرونایی هستن که باید شسته بشه. اینا همه متاسفانه کرونایی هستن که باید اون اتاق هم متاسفانه بعضا جنازه ها مال 5 روز 6 روز پیشه. به عنوان مثال این پیکر مرحوم خسروشاهی هست که چند روز اینجا مونده و هنوز تجهیز نشده. وضعیت خیلی وضعیت اسفباریه. خداوند انشالله رحم بکنه.